الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و من والاه. دوستان گرامی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چنانه که از عنوان برنامه علاقه فهمیدید درباره مهدی است. مهدی کی است؟ کی می آید؟ نام و نسبش چی است و اصلا او کی است و چیکار میکند؟ ان شاء الله در این برنامه موافق حدیث های صحیح، هر حدیثی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیثی صحیح روایت شده است ان شاء الله یک تا به یک تا نقل میکنیم، نه آن حدیث های ضعیف و باطلی که بعضی نفرها از فرصت استفاده برده بعد حادثه های جنگ غزه، حادثه هایی که امروزها شده ایستاده است. دعا کنیم که الله سبحانه و تعالی برادران ما و شما را، اهل فلسطین و اهل غزه را نصرت و پیروزی عطا نماید. از فرصت استفاده برده بعضی نفرها فلسفه بازی کردند، مهدی شناسی گفته یک چند حلقه ها کردند، عقیده مردم را باطل و افساد کرده ایستادند. این موضوع عقیدوی است. دوستان عزیز، ما باید در عقیده خود آگاه باشیم و نباید ما و شما بعضی نفرهایی که در اصل زهر را آمیخته کرده به ما و شما با یک سخنهای فلسفوی منطقی برای ما و شما تقدیم میکنند با آن فریفته شویم. و ببینید گذشتگان ما و شما، امام مالک رحمت الله علیه چی گفتند؟ امام مالک روایت شده است که میگویند ان هذا العلم دین فانظروا الى من تأخذون دینکم او فانظروا الى عمن تأخذون دینکم. این علم دین است، دین ما و شما است، عقیده ما و شما است. میگویند شما ببینید که از کی گرفته ایستاده اید. نه از هر نفر عقیده را گرفته می شود. انسان هایی که با یک سخنهای شیرین و عسل آمیز شما را فریفته میکنند، نباید ما و شما فریفته شویم. و همچنین امام مالک رحمت الله علیه میگویند که در همین مسجد، یعنی مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم، میگویند زیاده از 70 نفر بود که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم میگفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته حدیث روایت میکرد اما ما از آنها نگرفتیم. زیاده از 70 نفر. و میگویند که اگر همون 70 نفر در بیت مال مسلمان ها امین گذاشته شود، امین است، یعنی در اخلاقش ما باور میکنیم، اما این شأن میگویند یعنی علم و عقیده نه از همه گرفته میشود. او از اهل این شأن نیست. و همچنین از ابن سیرین رحمت الله علیه روایت شده است که میگویند العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم. امام مسلم در مقدمه صحیح مسلم این را ذکر میکنند از ابن سیرین که ابن سیرین هم چنانه که امام مالک گفتند میگویند این علم دین است. دین را، عقیده را ما نه از هر یک انسان باید گیریم. و این عقیده ما و شما، دین ما و شما و شناخت پروردگار است. ما نه از هر یک نفری که برآمده امروزها در شبکه‌های اجتماعی، در کانال‌ها، هر کانال‌ها برآمده امروز از دین سخن میکند، ما نباید فریفته شویم. دوستان عزیز، ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم، امام مسلم از ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن سیکون فی آخر امتی اناس یحدثونکم بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فایاکم و ایاهم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن در آخر امت من، یعنی در آخر از زمان وقتی قیامت نزدیک می شود، نفرهای می برایند که یک حدیث های میگویند که نه شما شنیده اید نه پدران شما شنیده اند، یعنی حدیث هایی که تماما اصل ندارد، حدیث های بافته و باطل است. این حدیث ها را روایت میکنند. آیا همون نفری که از مهدی و مهدی شناسی و نمیدونم چی سخن میکند، آیا همون حدیث هایش را حدیث های صحیح و مسند و با رقم های کتاب هایش ذکر میکند؟ ببینید در آخرش چی میگوین پیامبر صلی الله علیه و سلم؟ میگوین نه شما شنیده اید نه پدران شما، یعنی آن حدیث ها اصل ندارند. فایاکم و ایاهم، شما از آنها در حذر باشید، از آنها دوری جویید. ببینید در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم در باز یک روایت دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون یأتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فإياكم لا يضلونكم ولا يفتنونكم.
پیامبر صلی الله علیه و میگن در آخر الزمان کذاب و دجال ها میبرایند، انسان هایی که دروغ، حدیث های بافته، حدیث های موضوع روایت میکنند، میگویند نه شما شنیده اید و نه پدران شما شنیده اند، یگان نفر نشنیده است، یک حدیثی بافته را میبیارند. شما آگاه باشید که شما را گمراه نکنند مبادا و شما را به فتنه خود گرفتار نکنند مبادا. بنابراین از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت شده است که عبدالله ابن مسعود میگویند لا یزال الناس بخیر ما اخذوا العلم عن اکابرهم وعن علمائهم وامنائهم فاذا اخذوه من اصاغرهم وشرارهم هلكوا. عبدالله ابن مسعود صحابه کرام میگویند انسانها بخیر هستند مادامی که علم را از بزرگانشان بگیرند، از دانشمندان ثقه و باورناک، انسانی که در دین و در عقیده تو را فریفته نمی کند، هر حدیث باطل را آورده قال رسول الله نمی گوید، از سلف صالح روایت می کند، می گویند فاذا اخذوه من اصاغرهم و شرارهم هلكوا. از هر یک انسانی که برآمده قال رسول الله می گوید و با سخنهای فلسفوی فریفته می کند، اگر از آنها گرفتند علم را هلكوا، دانید که آنها هلاک شدند. خب دوستان عزیز، بیایید به مغز موضوع وارد میشویم که درباره این یک مقدمه بود تا اینکه ما و شما در عقیده خود، در گرفتن عقیده، در گرفتن علم شرعی، معلومات های دینی آگاه باشیم، نه از هر مدعیان این دین را آموزیم. به مغز موضوع وارد میشویم. درباره مهدی، امام مهدی 50 حدیث روایت شده است و علما میگویند که مهدی، حدیث های تواتر معنوی است. تواتر، معنای تواتر یعنی دروغ گفتنش امر محال است. این دروغ بودن امام مهدی و روایت های امام مهدی دروغ بودنش امر محال است. حتی علامه شوکانی یک رساله نوشتند که با نام التوضیح فی تواتر احادیث المهدی و الدجال و المسیح. نام رسالهشان یعنی توضیح دادن، شرح دادن در متواتر بودن حدیث های مهدی و دجال و مسیح. خب 28 اثر از صحابه ها روایت شده است درباره امام مهدی. همچنین 26 صحابه کرام درباره امام مهدی روایت کردند. یعنی از این به ما معلوم میشد که چنانه که گفتیم متواتر است، یعنی دروغ بودنش امر محال است. همچنین در 36 کتاب های حدیث امام مهدی ذکر شده است روایت هایشان و یک چند دانشمندا درباره امام مهدی کتاب ها نوشتند و چنانه که گفتیم علامه شوکانی و همچنین امام بزرگوار امام جلال الدین سیوطی یک کتاب نوشتند که با نام العرف الوردی فی اخبار المهدی. در اخبار مهدی هر یک روایت هایی که آمده است حدیث های صحیح را جمع کرده کتاب نوشتند. خب مهدی که امروز ما سخن میکنیم نه آن مهدی که در نزد شیعه است. در نزد شیعه مهدی 1185 سال قبل در یک سرداب، یعنی در یک خانه زیر زمینی، با زبان خود گوییم در یک پدول در آمده پنهان شده است. دو غیبوبه غایب شده است. دو غیبوبه دارد، یک غیبوبه صغرا میگویند، یک غیبوبه کبرا میگویند. غیبوبه صغرا یعنی در 5 سالگی اش وقتی سال 255 هجری تولد می شود، در 260 در 5 سالگی اش چیکار میکند؟ به همون سرداب می دراید، بعد 75 سال می براید از نو. باز کمتر خلافتی میکند و باز غیبوبه کبرا یعنی پره غیب میزند، به همون سرداب، به همون خانه زیر زمینی وارد می شود و می دراید و میگویند که پیش از قیامت در آخر الزمان از نو از همون چیز سردابش میبراید. حتی نام و نسبش هم موافق حدیث های صحیح در نزد آنها محمد ابن حسن عسکری است، امام 12، اما در نزد اهل سنت و جماعت نامش را انشاءالله موافق حدیث صحیح بیان میکنیم، نام و نسبش را. حدیث اول از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت شده است. حدیث صحیح است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي يواطئ اسمه اسمي.
رواه ابو داود و الترمذی و احمد. امام ابو داود حدیث 4282 و امام ترمذی حدیث 2230 و امام احمد رحمت الله علیهم حدیث 4098 این حدیث رو روایت کردند. عبدالله ابن مسعود از پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند که پیامبر صلی الله علیه و سلم دنیا تمام نمی شود، دنیا نمی رود تا آن دمی که یک مرد از اهل بیت من، یعنی از اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، بر عرب صاحب نشود، یعنی خلیفه می شود، خلیفه مسلمان ها می شود و نامش به نام من موافقت می کند، هم نام من است میگویند، یعنی نامش محمد است. از این حدیث صحیح معلوم شد که نام مهدی چی است؟ نام مهدی مهدی نیست، مهدی لقبش است و نامش چی است؟ محمد است. خب حدیث دوم میگذاریم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند لو لم يبق من الدنيا الا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا مني او من اهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم ابيه اسم ابي يملأ الارض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. اخرجه ابو داود و الترمذی. این حدیث را امام ابو داود رحمت الله علیه و امام ترمذی روایت کردند. همه حدیث ها رقم هاش هست، حدیث های صحیح است، همش رو ذکر نمی کنیم تا اینکه برنامه طولانی و برای شما ملال نبیاید. خب در این حدیث صحیح پیامبر صلی الله علیه و آله میگن اگر از دنیا بجز یک روز باقی ماند، یعنی دنیا تمام شود و تنها یک روز باقی ماند، الله حق سبحانه و تعالی همون روز را دراز میکند و چی کار میکند؟ یک مرد را از اهل بیت من میفرستد که نامش موافق نام من است، یعنی هم نام من است و نام پدرش موافق نام پدر من است، هم نام پدر من است. یعنی از این معلوم شد که نام مهدی، نام و نسبش، نام و نسب درستش محمد ابن عبدالله است، نه محمد ابن حسن، محمد ابن عبدالله است. خب یملأ الارض قسطا و عدلا، پیامبر صلی الله علیه و آله میگویند زمین را با عدالت چیکار میکند؟ پر میکند. کما ملئت ظلما و جورا، چنانه که زمین با چی بود؟ با ظلم و ستم پر شده بود. مهدی می بیاید، محمد ابن عبدالله می بیاید، زمین را چیکار میکند؟ با عدالت پر میکند. خب حدیث دیگر، حدیث سیوم برادران، از ام سلمه ام المؤمنین رضی الله عنها روایت شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند المهدی من عترتی من ولد فاطمه، مهدی از اهل بیت من است میگویند و از فرزندان فاطمه است، از فرزندانی که فاطمه است. خب این حدیث را ابو داود و ابن ماجه روایت کردند. خب از این حدیث ها معلوم شد که مهدی نسل مهدی از کی است؟ از نسل پیامبر صلی الله علیه و سلم است و از دخترشان فاطمه. فاطمه رضی الله عنها حسن و حسین فرزند داشتند و موافق عقیده اهل سنت و جماعت مهدی از نسل حسن است، نه از نسل حسین است. از نسل که از نسل حسن رضی الله عنه است که در یک حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که پیامبر میگن ان ولدی هذا سید، یعنی حسن را گرفته پیامبر صلی الله علیه و سلم چیکار کردند؟ گفتند این فرزند من چی است؟ پیشوا است، پیشوا است، سید است گفتند، پیشوا است گفتند. و همچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الله سبحانه و تعالی با سبب این، یعنی با سبب حسن، بین دو گروه، دو طایفه مسلمان ها چیکار میکنند؟ صلح را میبیارند. و همچنین حسن رضی الله عنه خلافت را، چنانه که در تاریخ است، خلافت را به کی سپاریدند؟ بعد خود به معاویه سپاریدند. امام ابن القیم رحمت الله علیه سببی از حسن رضی الله عنه بودنش یک سخن بسیار لطیف دارند. میگویند که حسن ترك الخلافة لله عز وجل فجعل الله من ولده من يقوم بالخلافة الحق من بعده. حسن میگویند از برای الله خلافت را چیکار کرد؟ از خلافت دست کشید. بنابراین الله حق سبحانه و تعالی از نسل آینده او، از فرزندان او یک نفر میفرستد که خلافت حقیقی را چیکار میکند؟ به دست میگیرد و خلیفه حقیقی چنانه که خلفای راشدین بودند همچنین چیکار میکند؟ در سرزمین عدالت را پر میکند انشاءالله. خب این بود قسم اول. انشاءالله در برنامه آینده شکل
امام مهدی چگونه است و چند سال خلافت میکند و باز آن حادثه و بعضی حادثه هایی که در عهد مهدی می شود انشاءالله در برنامه آینده صحبت خواهیم کرد. تا نوار آینده الله نگهبانتان باشد.